سلام، خوش اومدی به کانال بانک فیلم. اینجا توی بانک فیلم ما همیشه گوش به زنگ جدیدترین فیلم‌های روز دنیای سینما هستیم. از فیلم‌های پرهیجان اکشن و معمایی گرفته تا آثار عمیق و مفهومی. از پرفروشترین و موفق‌ترین فیلم‌ها در گیشه تا پرستاره ترین فیلم‌ها. از تازه‌ترین اکران‌ها در هالیوود و اروپا تا آثار مستقل و خاصی که در فستیوال‌ها می‌درخشند. ممنون که با لایک، کامنت و اشتراک گذاری ویدیو به ما انرژی میدید که این مسیر رو ادامه بدیم. امروز با یه فیلم ترسناک جدید و پر رمز و راز اومدیم که حسابی غافلگیرتون میکنه. اسم فیلم Weapons یعنی اسلحه ها. محصول سال 2025 هست و از همین الان بگم که قرار یکی از متفاوت ترین تجربه های ترسناکی باشه که امسال میبینید. کارگردان این فیلم زک کرگر هست که قبلا با فیلم باربریانز نشون داده بود چقدر توی ژانر وحشت حرف برای گفتن داره. وپنز هم ثابت میکنه که کرگر یه صدای تازه و خلاقه توی این ژانر، با بازیگرای فوق‌العاده‌ای مثل جولیا گارنر که با سریال اوزارک درخشید، جاش برولین که همه با نقش تانوس میشناسیمش، بندیکت وانگ و کلی ستاره دیگه حسابی پرستاره است. امسال فیلمای خوب زیادی داشتیم، از ابرقهرمانی گرفته تا کمدی، اما وپنز یه جور دیگه ای توجه رو به خودش جلب کرده و تونسته فراتر از یه فیلم ترسناک معمولی عمل کنه. موفقیت این فیلم فقط در حد حرف نیست. وپنز با بودجه نسبتاً کم حدود 38 میلیون دلار ساخته شده، اما در باکس آفیس جهانی از مرز 252 میلیون دلار گذشته. این رقم برای یه فیلم ترسناک فوق‌العاده است و حتی رکوردهایی رو برای استدیوی برادران وارنر جابجا کرده. منتقدان هم حسابی ازش استقبال کردن و این فیلم تونسته امتیاز 94% در راتن تومیتوز و 81% در متاکریتیک کسب کنه. اما شاید جالبتر از همه این آمار و ارقام واکنش‌های تماشاگرها توی سالن‌های سینما باشه. مردم واکنش‌های شدیدی به فیلم نشون دادن، از جیغ و فریاد گرفته تا خنده‌های عصبی. انگار وپنز تونسته یه تجربه سینمایی قوی و مشترک برای مخاطباش ایجاد کنه. پس با ما همراه باشید تا ببینیم چرا وپنز واقعاً تبدیل به یکی از مهمترین و شاید بحث برانگیزترین فیلم‌های سال 2025 شده. اما داستان این فیلم چی است؟ ماجرا توی یه شهر کوچیک به اسم میلروک در پنسیلوانیا اتفاق میافته. 2 سال پیش در یه شب عجیب 17 تا دانش آموز کلاس سوم ابتدایی همگی در یک ساعت مشخص یعنی 2:17 دقیقه بامداد از خونه هاشون ناپدید میشن و هیچ ردی ازشون نیست. تنها یه دانش آموز الکس دیلی از کلاس باقی مونده که به مرموز بودن ماجرا اضافه میکنه. بعد از این اتفاق شوکه کننده، جاستین که معلم بچه ها بوده تحت سوءظن جامعه قرار میگیره و مدیر مدرسه مارکوس به اون مرخصی میده. جاستین که افسرده و طرد شده دوباره به الکل پناه میبره و با دوست پسر سابقش پل مورگان که یه افسر پلیس و متأهله رابطه برقرار میکنه. چیزی که وپنز رو متفاوت میکنه ساختار غیر خطی و روایت چند وجهی اونه. فیلم داستان رو به ترتیب زمانی تعریف نمیکنه و مدام بین دیدگاه چند شخصیت مختلف جابجا میشه. این روش باعث میشه تعلیق فیلم حسابی بالا بمونه و ما همزمان با شخصیت‌ها قطعه‌های پازل رو کنار هم بچینیم. شخصیت‌های کلیدی داستان اینا هستن. جاستین معلم کلاس که بعد از این اتفاق همه بهش مشکوک میشن. آرچر پدر یکی از بچه‌های گم شده. پاول یه پلیس با مشکلات شخصی که ناخواسته درگیر پرونده میشه. جیمز یه بیخانمان معتادی که به طور اتفاقی سرنخهایی رو پیدا میکنه. الکس تنها بازمانده کلاس و البته گلادیس زنی عجیب و مرموزی که خودش رو خاله الکس معرفی میکنه.
اتفاقات به طور غیرمنتظره این شخصیت‌ها رو به هم میرسونه. پاول، افسر پلیس، و جیمز معتاد بی خانمان، هر کدوم به شکل‌های مختلفی درگیر این معما میشن و با اطلاعاتی که پیدا میکنن به مسیر اصلی داستان کمک میکنن. جاستین که از سوی جامعه و حتی مقامات مدرسه طرد شده، تنهایی دنبال حقیقت میگرده و در این مسیر متوجه رفتارهای عجیب خانواده الکس میشه. در همین حین آرچر که از پلیس ناامید شده و خودش دنبال حقیقت میگرده، با بررسی دوربین‌های امنیتی به سرنخ‌های مهمی دست پیدا میکنه. اون با دیدن تصاویر دوربین‌های امنیتی متوجه میشه مسیر 2 تا از بچه‌ها دقیقاً به سمت یه مکان میره. همون جایی که خونه الکسه. آرچر مدام کابوس میبینه. کابوس بچه‌های گم شده و زنی با آرایش دلغکی. پال یه ولگرد معتاد به اسم جیمز رو دستگیر میکنه. جیمز بعداً به طور اتفاقی به خونه الکس سرک میکشه و سرنخ‌هایی درباره ناپدید شدن بچه‌ها پیدا میکنه. همین موضوع باعث میشه ارتباط این 2 نفر وارد مسیر خطرناکی بشه که در ادامه به کشف ماجرا کمک بکنه. خب بریم سراغ راز ماجرا و پایان تکان دهندش. اگر دوست ندارید داستان براتون لو بره، از نوار پایین برید روی بخش بدون اسپویل. راز اصلی ماجرا وقتی مشخص میشه که فیلم کاملا وارد فاز ترسناک و ماورا طبیعی میشه. معلوم میشه گلادیس یک جادوگر خیلی قدیمیه که برای زنده موندن و جوان موندن نیاز به انرژی حیاتی بقیه، به خصوص بچه ها داره. اون الکس رو مجبور کرده وسایل شخصی همکلاسیش رو براش بیاره تا بتونه اونا رو طلسم کنه و به سمت خونه خودش بکشونه. در نقطه اوج فیلم جاستین و آرچر بالاخره گلادیس رو پیدا میکنن، اما همزمان الکس که بچه خیلی باهوشیه یه راهی پیدا میکنه و طلسم رو علیه خود جادوگر برمیگردونه. در این لحظه بچه‌هایی که توی زیرزمین زندانی بودن میان بیرون، اما دیگه اون بچه‌های معصوم نیستن. انگار تبدیل به یه نیروی انتقامجوی وحشی شدن که به شکل بسیار خشن گلادیس رو تیکه تیکه میکنن. این صحنه هم شوکه کننده است و هم برای بعضیا رضایت بخش. اما پایان داستان تلخه. با مرگ گلادیس طلسمش شکسته میشه، ولی آسیبی که زده عمیقه. اکثر قربانیان از جمله پدر و مادر الکس و خیلی از بچهای نجات یافته توی یه حالت کاتاتونیک، یعنی بی حرکت و بی واکنش باقی میمونن. پرونده هیچ وقت واقعا حل نمیشه و الکس در نهایت شهر رو ترک میکنه. اما وپنز فراتر از یه داستان ترسناک ساده است و لایه‌های عمیق و پر از مضمونی داره. یکی از قوی‌ترین این مضامین اعتیاد و الکلیسم است. خود زک کریگر گفته که مرگ دوستش به خاطر مصرف الکل تأثیر زیادی روی نوشتن این فیلم نامه داشته. بعضیا معتقدن که گلادیس جادوگر داستان نمادی از خود نیروی مخرب اعتیاده که زندگی آدم‌ها رو تسخیر میکنه و اونا رو تبدیل به یه پوسته خالی میکنه. دقیقاً مثل حالت کاتاتونیک قربانیان فیلم. مضمون دیگه انگلوارگی یا پارازیتیسم هست. در طول فیلم چند بار به شکل مستقیم یا غیر مستقیم به انگل‌ها اشاره میشه و خب خود گلادیس هم مثل یه انگل عمل میکنه که به خانواده‌ها میچسبه و از انرژی حیاتیشون تغذیه میکنه. در نهایت میشه گفت وپنز یه فیلم چند لایه و موفقی که تونسته هم در گیشه بهتره کنه، هم نظر مثبت منتقدین رو جلب کنه و هم کلی بحث و گفتگو تفسیر بین تماشاگرها راه بندازه. یه ترکیب جسورانه از وحشت خالص، کمدی سیاه و یه عالمه مضمون اجتماعی و روانشناختی که کریگر تونسته به خوبی اونها رو با هم ترکیب کنه. اگه از فیلم‌های ترسناک و روانشناختی خوشتون میاد که لایه‌های پنهان دارن و ذهنتون رو به چالش میکشن، این فیلم رو از دست ندید. دوستان، لایک ویدیو رو یادتون نره. اینجا قراره ماجراجویی کنیم در دنیای فیلم‌ها و سریال‌ها. از آثار تحسین شده گرفته
تا داستانهایی که از کتابهای پرفروش الهام گرفتن. از درام، جنایی، جنگی، علمی تخیلی و ژانر وحشت گرفته تا عاشقانه و کمدی. اگه دنبال کشف دنیایی پر از تنوع و جذابیت هستید، کانال رو دنبال کنید و علامت زنگوله رو هم بزنید. راستی اگه به فیلم‌های خاصی علاقه دارید، بگید تا اونها رو در کانال معرفی کنیم. قراره اینجا با هم کلی چیز جدید کشف کنیم. برای ارتباط با ما هم میتونید به کانال تلگرام یا ایمیلی که در بخش توضیحات قرار داره پیام بفرستید. با همراهی بانک فیلم همیشه منتظر یه سورپرایز جدید از دنیای سینما باشید.